سلام دوستان، دیگر خوش اومدین. امروز میخوایم یه قابلیت باحال دیگر رو از داوینچی با هم بررسی کنیم. اونم چیزی نیست جز ساختن زیرنویس با یه دونه کلیک با استفاده از هوش مصنوعی. شما اگه دوست دارین بتونین زیرنویس هایی مثل اینی که زیر تصویر الان داره نوشته میشه رو با افکت های باحال بسازین، با من تا آخر ویدیو همراه بشین. بریم و بررسیش کنیم. با هم میریم و داوینچی رو باز میکنیم. من داوینچی رو لود میکنم. بچه ها اینجا با زدن کنترل آی یا از منوی فایل اوپن میتونین یک فوتیجی رو لود کنین داخل داوینچی. من میرم و از ویدیوهای قبلیم یه دونه رو اینجا اد میکنم. اولش میگه که ممکنه فریم ریتتون یکسان نباشه با فریم ریت تایملاینی که اینجا هست. میخواین اد کنین یا نه؟ میخواین چنج کنین، در واقع میخواین فریم ریت با فریم ریت تایملاین ست کنین. من میگم چنجش کن که یکی بشه. اینو میارم این پایین، ادش میکنم، یه تایملاین هم ساخته میشه. و حالا اول سایلنتش میکنم که صداش در نیاد، اذیت نکنه. دقت کنین این پایین روی ام اگه بزنین قرمز بشه، ویدیو فعلا سایلنت میشه. بعد حالا ما میخوایم برای این ساب تایتل درست کنیم. چیکار باید بکنیم؟ اول از همه اگه یادتون باشه تو ویدیوی قبل بهتون گفتم که باید یه سری فایل ها رو برای هوش مصنوعی داوینچی دانلود کنیم. برای دانلودشون هم گفتم باید بیاین روی داوینچی ریزالو کلیک کنین، برین داخل اکسترا دانلود منیجر و یک سری فایل اینجا هست که ما به بعضی هاشون نیاز داریم. اونی که امروز بهش نیاز داریم Extended AI Transcription Language. اگر این رو دانلود کنین میتونین ازش استفاده کنین برای تولید زیرنویس برای ویدیوهاتون، چون به صورت پیش‌فرض زبان فارسی رو پشتیبانی نمی‌کنه. بعد از اینکه اینو دانلود کردین، من ببندمش، میریم روی منوی تایملاین و گزینه بعدی AI Tools. از داخل اینجا Create Subtitle from Audio رو میزنیم. بچه دقت کنید الان توی تب لنگویج که حالا اتو زده، اگر بازش کنید زبان فارسی وجود نداره. 17 تا زبان هست که از قبل هم بوده ولی فارسی رو ساپورت نمیکنه. اگر اون فایلی که بهتون گفتم دانلود کرده باشین، این زیرش Enable Extended Language Support رو بزنید، مجددا بازش کنید، میبینید که یک سری زبانهای جدیدی بهش اضافه شد. یا اگر داخل اینا بگردیم پرشین رو پیدا میکنید. پرژن رو انتخاب میکنید. چند تا گزینه دیگه هم داره که شما میتونید تغییر بدین که من حالا کپشن پریستش رو دیفالت گذاشتم. میتونید نتفلیکس رو انتخاب کنین یا تلتکست رو، من همون دیفالت میذارم. بعد میزان کاراکتر پر لاین رو میتونید انتخاب کنین که چه تعداد حرف، چه تعداد کاراکتر در یک خط وجود داشته باشه. زیرش هم لاین هست که سینگل یا دبل که یک خطی باشه ساب تایتل ما یا دو خطی. و در نهایت گپ بیتوین ساب تایتل که یعنی بین هر ساب تایتلی که میسازیم، بین هر جمله‌ای چه مقدار گپ بندازه، چند فریم بعدش دوباره شروع کنه، که من اینو همیشه روی 0 میذارم. و کرییت رو میزنم، نساخت. چرا؟ چون من اومدم اینجا صدا رو میوتش کردم. من صدا رو از میوت بودن در میارم و مجدد همون مسیر رو میرم. میبینید که شروع کرد به ساختن. من اون موقع به خاطر اینکه اشتباهی ویدیو پلی نشه صدا رو میوت کرده بود. الان یکی دو دقیقه طول میکشه تا ساب تایتل رو برای این ویدیو بسازه. من ویدیو رو پاز میکنم تا کارش تموم بشه، بعد دوباره در خدمتتون هستم. تقریبا داره تموم میشه بچه‌ها و تمام کارش تموم شد و ساب تایتل رو برامون ساخت. اونجا داره اینو میوت میکنم که صداش در نیاد. پلی میکنیم، میبینیم که داره مینویسه برامون که چه اتفاقاتی افتاده داخل ویدیو. ولی بعضی وقتا بچه‌ها این چیزی که اینجا مینویسه ممکنه توش غلط و اشتباه هم داشته باشه. ما چه شکلی میتونیم ساب تایتل رو ادیت کنیم؟ کافیه روی این تب مربوط به ساب تایتل کلیک کنین. من اینو بیارم بالا که دیده بشه. روی این قسمت سمت چپ استیوان روش کلیک میکنیم. سمت راست تصویر اگر نگاه کنید می‌بینید که تمام متنی رو که برای شما نوشته رو اینجا آورده. میتونین بخونید خط به خطش رو.
و اگر نیاز بود سلام دوستان به تکنورد خوش اومدید. خب این اوکی هست، همونطور که قبلا تو ویدیوهای قبلی بهتون گفتم اینا همه اوکی هست. من میگردم ببینم مثلا کجا رو اشتباه کرده و اونجا رو اصلاح میکنم به همین راحتی. حالا برای اینکه بتونیم اون افکت های باحالی رو که توی مسیر بهتون نشون دادم رو اعمال کنیم، اونجا باید چیکار کنیم؟ چون الان اگر دقت کنی متن سفیده، اینجا بک‌گراند سفیده، پس اصلا کلا دیده نمیشه. حالا چیکار کنیم که دیده بشه؟ خیلی راحته. میریم داخل منوی افکت، از منوی افکت ساب منوی تایتل رو باز میکنیم. ساب تایتلز اینجا هست. اینجا انواع اقسام افکت ها رو بچه ها داریم، هر کدوم خوشتون اومد میتونین بندازین و اعمالش کنین روی ساب تایتل. برای اینکه قبل از اینکه از اون افکت استفاده کنین نمونهش رو هم ببینین، کافیه از چپ به راست روی اون افکت یه حرکتی بزنین، ببینین که چه اتفاقاتی داخلش میفته. مثلا این بالا رو هم بزنم، فعلا که ظاهرا قصد لود شدن نداره، اشکالی نداره. من الان یه دونه از اینا رو انتخاب میکنم. بچه ها ما نمیتونیم افکت رو روی تک تک این متن هایی که اینجا نوشته شده اعمال کنیم، چون منطقی هم نیست. باید جوری باشه که یک باره روی همشون اعمال بشه. پس چیکار باید بکنیم که قبولشون نمیکنه؟ باید برگردیم رو همون SRT که سمت چپ داریم و افکت رو روی اون اعمال کنیم. من وقتی الان افکت رو بل کنم ببینیم که همه ساب تایتل هایی که داشتیم تغییر کردن، ولی یه مشکلی هست. چرا اینا هم مستطیل شدن؟ علتش چیز خاصی نیست، این فونت رو گم کرد. برای اینکه درستش کنیم باید برگردیم روی SRT، روی قسمت خالی یه جای کلیک کنیم، کل تنظیمات ساب تایتل باز میشه. وقتی تنظیماتش باز شد میریم تو ترک، اینجا اگر نگاه کنید نوشته فونت اوپن سنس، این رو به چیز فارسی، یه فونت فارسی که تو سیستمتون داشته باشین تغییر بدین تا مشکل حل شه. الان دیگه خیلی عجیب و غریب شد. بذارین یه مثلا وزیر، ببینید که به راحتی تونستیم یک زیرنویس جذاب داشته باشیم که از صحنه هم جدا شده باشه و قابل استفاده باشه. خب ولی این اون افکت باحاله که اول کار دیدیم نیست. اگه اونو میخواین باید یه کار دیگه بکنیم. تو قسمت انیمیتد ها، این بالا نوشته انیمیتد، تو انیمیتد ها یکیشو انتخاب بکنیم که این همون افکتی هست که اول ویدیو دیدیم و روی ساب تایتل رها میکنیم. 2 مرتبه فونت رو گم کرد، اشکالی نداره. بریم از داخل ترک و فونت رو بهش میدیم. فونت اوپن سنس رو نمیخوایم و زیر متن رو بهش میدم، یه کمی هم سایزش رو بزرگ میکنم که زیادی بزرگ شد، کمی کوچیک‌تر. و الان من اینو پلی میکنم بچه ها که خودتون ببینید. ببینید که هر کلمه ای رو که اون شخص میگه شما توی تصویر رنگش تغییر میکنه و بعضی از اپ‌ها یا بعضی از سوشال نتورک ها دیدم که خیلی ترند هست و خیلی از این متد استفاده میکنن. من دوباره پازش میکنم و موقع خروجی گرفتن چه اتفاقی میفته؟ شما میتونید خروجی هارد ساب داشته باشید، یعنی که این ساب تایتل برن بشه روی ویدیو و دیگه غیر قابل تغییر باشه. میتونید خروجی سافت داشته باشین، یعنی فایل ساب تایتل، فایل SRTش با ویدیو خروجی گرفته بشه، یا میتونید اصلا هیچ کدوم انجام ندین. مثل من معمولا به این فایل نیاز دارم برای کارهای دیگه. اگر روی قسمت خالی تو قسمت استیوان کلیک راست کنم میتونم اکسپورت بزنم، اکسپورت ساب تایتل میزنم رو دسکتاپ و ذخیره‌اش میکنم. من الان فایل ساب تایتل این ویدیویی رو که دارم داخل داوینچی باش کار میکنم رو داخل دسکتاپ کامپیوترم دارم. اگه نه که میرم تو قسمت خروجی و از اینجا مشخص میکنم که چه اتفاقی برای فایل ساب تایتل بیفته. اگر سمت چپ بیاین پایین ببینید که یه گزینه داریم به اسم ساب تایتل ستینگ، اینه که بازش کنین اکسپورت ساب تایتل،
میزنین و مشخص میکنین که به عنوان یک فایل جداگانه فرمتش از separate فایل باشه یا embedded باشه یا burn into ویدیو باشه. و اگه برن رو بزنین که سابتایتل جزوی از ویدیو میشه، ولی اگر از separate فایل بزنین سابتایتل به عنوان یه فایل کنار ویدیوتون میاد، یا امبدش کنین. اگه امبد بشه میتونین قابلیت اینو داره که موقع پخش سابتایتل رو ببینین یا نبینین. هر کدوم خواستین انتخاب میکنین و خروجی رو میزنین. پایینش هم که اکسپورت از هست که فرمت های مختلف سابتایتل رو داره، یا من معمولا SRT انتخاب میکنم. حالا شما هر کدومو که دوست داشتین میتونید انتخاب کنید. و ترک سابتایتل که سابتایتلتون ترکش 1 میشه چون یه دونه که بیشتر نداره. و در نهایت خروجی رو میگیرید. امیدوارم این ویدیو براتون مفید بوده باشه و ازش استفاده کنید. تشکر از شما که مثل همیشه از کانال خودتون حمایت میکنید. اگر نظر خاصی داشتین حتما کامنت بذارین و اگر هوش مصنوعی خواستین براتون بررسی کنم تو به کامنت ها بهم بگین. حتما پیگیر میشم. تا دیدار بعد، بدرود.